استاد، چون ما در آستانه یا در ایام تجلیل جشن 25مین سالگرد استقلال تاجیکستان قرار داریم و نخستین سوال من این است که شما هنگامی که تاجیکستان به استقلالیت دست یافت در چه شرایطی قرار داشته، چگونه استقلال را پذیرفتید؟ وقت از اونی که من استقلالیت فهمیدم که دولت استقلالیت گرفت و از سابق اتحاد شوروی ما خلاص شدیم و خودمون دولت شدیم، من راستیگه با استاد لایق همراه اشک ریختیم و در دوشنبه بودیم. یگان جا از دوشنبه نبرآمدیم و همون روزای بدبختی و سخت و وزبینه در همین شهر دوشنبه قرار داشتیم و چخیل ما خرسند و خوشبخت بودیم که نخواد که ما هم استقلالیت گرفتیم و اکنون ما میتونیم که به همه دولت ها از نام دولت خودمون صحبت کنیم، از نام دولت خودمون گپ زنیم و تاجیکستان معرفی کنیم و تاجیکستان یک دولت الهیده شد که خودش به خودش استقلالیت گرفت و اینا هیچ کس باور نداشت و خدا همین نصیب به دولت و ملت ما نصیب گرداند. تا جای آگاه هستم شما یک ترانه یا سرودی نوی با نام وطن ایجاد کردید. می شود بگید که واقعا همین تحفه به جشن استقلال بود یا خیر؟ وطن افسانه پردازه تو را افسانه میخوانه، حقیقت نام آثار حقیقت خانه میخوانه. بله، من به جشن استقلالیت وطن همین سرودی وطن با شاگردانم خواندم. بسیار یک سرودی خوب برآمد. آهنگش در همین دوشنبه آهنگ ساختیم و در همینجا بنوار گرفتیم. متن این سرود از شاعر توانای ما آذرخش است. بله، پیوسته با آذرخش همکاری میکنم و سرودهای بسیار هم تازه ایجاد دارم. با چند سرود دیگر که حالا چند تاش حالی نسراییدم و مردم حالی از اون چیزا بیخبرن و نصیب باشه در روزهای نزدیک باز یک برنامه بخشیده به 25 سالگی استقلالیت، یک برنامه شبیه سرود افضل شو است. در اونجا این سرودها ان شاء الله صدا میتن در خود شهر دوشنبه، در شهر کولاب، در درواز، در بدخشان، در خاروخ، در شهر خوجند و در البته ترسونزاده حصار شادمان و در وادی زرافشان همین نیت دارم که بسیار یک سرودهای تازه ایجادی من است و مردمم همین انتظار هستند. محل باز ذکری نظر صد پارت خانه، جهان ساز هستی گوهری یک دانه میخوانه. تو اما با همه یک مادر هستی، یک وطن هستی که هرچی آید از فرزند ها. نزی رنج و عذاب میترسم، نزی حال خراب میترسم. با سیاست همیشه هم ردیفم، از سیاست معاب میترسم.